سلام، تو فانکشن منی. اسم تو میذارم دنسر و هر وقت صدات کردم باید باشی برقصی. نگران نباش، بهت میگم چجوری. فانکشن ها چند خط کدن که برای انجام کار خاصی طراحی میشن. براشون یک اسم انتخاب میکنیم و توی بدنه فانکشن دقیقاً توضیح میدیم که باید برامون چه کاری انجام بدن. و زمانی که به اجرای اون دستورات احتیاج داشتیم باید صداشون بزنیم یا فراخوانیشون کنیم وگرنه اجرا نمیشن. اینجا من یه فانکشن ساختم که سال تولد رو به شمسی میگیره و به میلادی تبدیلش میکنه. این اسم فانکشنمه، این بدنه فانکشنمه و اینجا صداش دادم و مقدار دهی کردم. تو خود زبان پایتون فانکشن های خیلی زیادی داریم که میتونیم ازشون استفاده کنیم. یکی از معروف ترین این فانکشن ها تابع یا فانکشن لن هستش که میتونه طول یک مجموعه داده رو برای ما محاسبه کنه. این ویدیو یه معرفی کلی از فانکشن ها داشتیم، منتظر ویدیوهای بعدی باشیم. یعنی نمیخوای این ویدیو رو لایک کنی؟